بیا یه بار دیگه همه چی رو از اول تصور کنیم. نه این دنیای شلوغ و پر سر و صدا، نه این اخمای همیشگی آدم بزرگا. یه دنیای کوچیک بساز. یه کلبه چوبی ساده وسط یه گلزار بنفش که تا چشم کار میکنه، پر از گلای خندون و پروانه های بازیگوشه. هوای اونجا همیشه بوی خاک بارون خورده میده. ولی عجیب ترین چیزش اینه که بارونش رنگ صورتیه. آروم میباره، نرم، سبک. انگار آسمونم حوصله کرده واسه دل تو لطیفتر بباره. توی اون کلبه نه ساعت هست، نه تقویم، نه پیامایی که توش منتظر جوابی. فقط یه فنجون چای خوش عطر روی میز چوبی، یه دفترچه پر از خیال و یه پتوی نرم که دور خودت پیچیدی و با خیال راحت نفس میکشی. تو اون دنیا کسی ازت نمیپرسه چرا خسته ای. کسی با جمله چرا امروز اینجوریی حالتو خراب نمیکنه. اونجا تو خودتی، با همه زیبایی دنیات، با تمام بالا پایینای دلت. حالا شاید اون دنیا فقط تو خیال ما باشه، ولی اگه یه روز حتی یه ذره از اون حس رو توی دنیای واقعی بسازی، اگه واسه خودت چای بریزی، آهنگ مورد علاقت رو بذاری، یه شمع روشن کنی یا حتی یه بارون خیالی رو توی دلت حس کنی، همین میشه معجزه کوچیک زندگی. چون گاهی لازم نیست دنیا عوض شه. همین که حال دل تو صورتی شه، همین که لبخند تو از ته دل بزنی، دنیا قشنگتر میشه. خیلی قشنگتر.